یک شعری که برای شما خونده بودم. بله. یک دهقانی بود، دهقانی نبود، یک تزریقخوان بود، داشت میخوند برای علی اکبر، لیلا خانی میکرد. بله. زیباترین کلام رو به کار برده بود. به من شک کردم از اون شهر، گفتم این شعر با این زیبایی مال اینجا نیست. گفته بود که درختان سایه دارند من ندارم. بعد اشتباهی بعد گفته بود که زنان گلخنده دارن. گفتم نه این اشتباهه. این الان قافیه‌اش اینجا فنیه، این از جای دیگه گرفته. من بالاخره در پاشاکی لایجان اینو پیدا کردم. یه خانم اینی میخوند به اینطور میخوند: درختان سایه دانند، زبان لایجانی خوند. مون ندانم همه همسایه دانند، مون ندانم همه پوشیدن رخت عروسی، همه گلدسته دانند، مون ندانم. وقت